من در خدمتتون مربوط به آب مجازی رو صحبت میکنم. با اینکه نور تو چشم منه، ولی یه سوال اول بکنم که چند نفر تو سالن این واژه رو تا به حال شنیدن؟ خب اب نداره، 7 نفر بودن. خب حالا من این بحث رو صحبت میکنم. عمر هم من به اصطلاح عضو هیئت علمی دانشکده عمران و محیط زیست دانشگاه امیرکبیر هستم. دانشگاه امیرکبیر هم یک 8 سالی است که یک شعاری برای خودش انتخاب کرده به عنوان دانشگاه امیرکبیر پیشتاز توسعه پایدار. یه مقدارم کارایی رو به اصطلاح شروع کردن و انشالله که ادامه هم خواهد داشت برای اینکه در این جهت حرکت بکنیم. یکی از بحثایی که در مورد حفظ کره زمین پیش اومده همین بحث مسائل الگوی ما در زندگی است. 3.5 میلیارد ساله که حیات تو این کره پیدا شده، 7-8 هزار ساله که تمدن‌ها آمدن. زیر 10,000 سال تمدن‌هایی که ما بزرگ ازش اسم می‌بریم، ولی بشر بیشتر از این بوده. این تمدن تو این فاصله الگوهایی که برای زندگی خودش انتخاب کرده به سبکی است که ما رو در آستانه بحران برای حیات و ادامه کار کره زمین قرار داده. بحث بیشتر اینه. این آب مجازی یکی از این نگاه‌هایی است که کمتر از 15 سال هست که در مجامع علمی ها مطرح شده. منتها من امروز مفاهیم و کاربردش خدمتتون میگم. عرض کنم که اول که سوال میکنیم گاهی اوقات میگیم مثلا در فرض بفرمایید که یک خوشه گندم چقدر آب هست یا آب مجازی. این رو اغلب فکر میکنن که مگه اینو بچلونیمش چقدر ازش آب میشه خارج کرد. یعنی اون آب داخل همون محصول رو میدونن، غافل از این که این محصول تا اومده به اینجا برسه یک سیری رو طی کرده. از اون اول تا الان چقدر آب صرفش شده. این نگاه باعث شده که یه مقداری تقریبا مثل نگاه لایف سایکل به یک تولید خواهد بود. هر یه قطره آب چقدر از توش میشه محصول به دست آورد یا چقدر ارزش میشه تولید کرد. اونو تو اصطلاح فرنگی بهش میگن crop per drop. خب دیگه الان میگن value per drop. ممکنه آدم یه چیزی تولید بکنه ولی مفت نیرزه. خب این هدر دادن آب خواهد بود. این یک پنبه رو یک کارخونه و مشکلات تشکیلاتش که نگاه بکنیم، از ابتدا که محصول تولید پنبه هست میاد آخرش بعضیاش دانه هاست که میشه روغن، از این ور میشه پیراهن. این به عنوان نمونه که اعدادش ریزه، ولی دونه به دونه هر فرایند رو نشون میده که هر شاخه چقدر ما این لژند که پایین نوشته چند درصد محصول میره تو یه قسمت، چند درصد ارزش میره در اونجا. که مثلا در این قسمت اون بالا کاتم سید رو نوشته 63% وزن ولی 18% ارزش. بنابراین یه خود دیگه آدم از این به بعد فکر میکنه که هر کاری تو زندگی داره میکنه چقدر داره میذاره، چقدر داره برمیگرده. حالا این دو تا به عنوان نمونه. فکر میکردید که 1 کیلو گندم چقدر آب میبره؟ خب این متوسطه 1300 لیتر. الان بیرون جلسه داشتم بعضیا میگفتن الان این بطری‌های آبی که همه مصرف میکردن دلاریش از اینجا پاره میذاریم بیرون $1. بنابراین ما 1300 دلار، البته اون پول بطری و این حرفا هم داره، 1300 دلار خرج میکنیم ارزش آب. 1 کیلوگرم گندم به دست میاریم. الان قیمت گندم که رفت بالا شد 500 تا 1 تومانی. بنابراین تو این ارزش هست. البته من شعارهای خودکفایانه رو وارد این بحث نمی‌کنم، فقط الان از این نظر هر کاری ما می‌کنیم این عددش هست. تمام این اعداد هم میشه قیمتش بود. ولی گوجه فرنگی میشه درست کرد 180 لیتر هر کیلوگرم. حالا به هر کی بگیم گوجه فرنگی بهتره با یه شیشم اون آب کیلو 2000 تومان، یا گندم بهتره با این بعد برابر آب ولی با ارزش 500 تومان. این ولیوشه، اونم کیلوشه. سیب زمینی هم همینطوره 250 لیتر. ما میتونیم 5 برابر آبی که صرف گندم بکنیم سیب زمینی تولید کنیم. حالا ایرانی‌ها خیلی سیب زمینی غیر از چیپس و فرنچ فرایز اینا نمیخورن،
ولی آلمانا 150 جور غذا از سیب زمینی درست میکنن. یه اسلایس نون 135 لیتر. اصلا به ذهن نمیاد که یه چیزی به این کوچیکی این مقدار آب صرفه شده باشه. یه تخم مرغ که مرغ زحمتشو میکشه 135 لیتر. ولی تا از اول بیاد دون بهش بدیم و مرغ بشه و مرغش بزرگ بشه و حالا مرغش تخم گذار باشه تا جمعش میشه مثلا 135 لیتر. عرض کنم که قهوه و شیر و چایی و گفتن ممکنه ما یه چیز تهیه بکنیم که 18 تا بطری از این 1 لیتری باید بگذاریم تا بدونیم یه دونه از اون فنجون چایی‌ها 18 لیتر آب صرفش میشه برای تولید. شیر هم به این دلیل است که ما اول باید یه گاو درست کنیم. خود گاو درست کردن یه گالم طول میکشه، باید علوفه بهش بدیم. اون زمین میخواد از اولش که حساب کنیم تا یه چیزی بیاد گاو بشه، بعد گاوش شیر بده، اون شیرش 1000 لیتر هر لیترش آب میخواد. به این دلیل هم پنیر از شیر هم بدتره، 5000 لیتر. تازه بعد شیر رو درست کرد، بعد ما ازش پنیر رو درست کرد. عرض کنم که قند 1500 لیتر. گوشت خیلی بده، 15000 لیتر هر 1 کیلو گوشت. دامداری کار هر کسی نیست. کشوری که آب زیادی نداره، علوفه زیادی نداره، این کار رو دنبال رفتنش برای اون کشور خیلی سنگین تموم میشه. ولی برای قزاقستان خیلی خوبه. یک زمین طبیعی داره 2 برابر ایران، 4-5 میلیون 6 میلیون جمعیت. خب اونجا برای پرورش گاو و اینا خیلی بهتره تا دام و اینا. یه همبرگر 2400 لیتر. چرم که باز دوباره چرم طبیعی 16600 لیتر هر 1 کیلو چرم. یه جفت کفش میشه 8000 لیتر. ما به راحتی میگن چرمش اصل باشه، این میشه اصلش. پیرن 2700 لیتر. این چند تا نمونه، حتی یه برگ کاغذ آچار 10 لیتر. ما همش میگیم کاغذ رو تکثیر نکنید، ضد محیط زیست و چه تازه حواسون به آب نبوده، فقط به خود کاغذ و به خود درخت و به این طبیعت. ولی 10 لیتر آب یک برگه آچار انرژی میخواد. شکلات خیلی گرونه، 24000. برای اینکه شیر و 10 ها چیز دیگه هم داره، یه بسته شکلات این مقدار چیز میکنه. یه ماشین 400000، حدود 1 تن. این تو کارخونه صرفش میشه از ابتدا تا این موقع. این چند تا مثال اول کشاورزی بود، این چند تا مثال بعدی صنعت و تولیدات و این چیزای دوم بودش. یه مفهوم دیگه هم داریم، رد پای آب. هر کاری ما تو طبیعت بکنیم، یعنی زندگی که انتخاب بکنیم، کچلواری که ما بپوشیم، پیرهنی که داریم، این دستگاهی که دست ما دادن، این میکروفونی که هست، این کارها یه جاب ها میذاره تو طبیعت. اونو بهش میگیم فوتپرینت یا رد پا. حالا این فوتپرینت یه خود کلاسش بالاتر از اون بحث آب مجازی است. همه حرفایی که ما راجع به آب تا به حال تو زندگی شنیده بودیم این قسمته. 180 لیتر، 200 لیتر، 250 لیتر بستگی به فرهنگ اون کشور در روز آب مصرف میکنیم. حالا که میگیم صرفه‌جویی کنید، میگیم شیر رو ببندید، دوش نگیرید، دوش وقتی میگیرید وسطش دوش رو به صدا شیر رو قطع بکنید، اتوماتیک بگیریم. این تمام کاراست، همش برای این 180 لیتر یا 200 لیتر. ما هم تو تهران 220 ولی نصف دیگه رو ندیدیم. اون این آب مجازی بود که من خدمتتون گفتم، این 3000 لیتره. ما 3000 تا رو ول کردیم، 180 تا رو چسبیدیم. این ور قضیه اگر الگوی زندگی، تولید اینها رو اصلاح بکنیم، اون 3000 لیتر رو میتونیم کاهش بدیم. این طرف اگر جون بکنیم تا آخر هم هر کاری بکنیم، نهایت 10-20% بتونیم صرفه‌جویی کنیم. 20-25 لیتر در روز. اون 10% رو بتونیم صرفه‌جویی کنیم، 300 لیتر در روز. یعنی 1.5 نفر رو میشه تامین آب کرد. ما در این دوران به خصوص اخیر بدون توجه به منابع یک به اصطلاح الگوهای خیلی آببری رو استفاده کردیم. و حالا الان با هم تا اینجا که من خدمتتون گفتم کامل آدم متوجه میشه که مثلا آیا یک کشوری که آب کم داره
عقل آیا حکم میکنه هندوانه درست کنه و بعد هندوانه‌ش رو صادر کنه؟ این باید هر کی دیگه پر آبتره هندوانه درست کنه اونو بده به ما توت فرنگی درست کنیم. الان که در کردستان توت فرنگی های نوبر آوردم، نوبرش که 15,000 تومان و 20,000 تومان کیلویی، بسیار آب کم، بسیار هم درشت. عقل مردم خودشون یواش یواش میرسه به جای که این آب رو بگیم. الان تو همین شهریار گندم میگن بکاریم، حالا چون دولت میخواد خودکفا بشیم، ولی کشاورزا دور زمین گندم گوجه فرنگی میکنن. اون پول گوجه فرنگی 2.5 برابر گندمش میشه. تا انشالله الگوی دقیق‌تری داشته باشیم. این وضعیت رو حالا شرایط طبیعی هر کشوری تعیین کرده دیگه. بیشتر این آب هم تو کشاورزی مصرف میشه تو دنیا. 85% آبی که داره تو دنیا به کار برده میشه تو بحث کشاورزی است. یعنی ما اگر کشاورزیمون رو درست بکنیم، این آب مجازی خیلی تغییرات گسترده خواهد. ما تو ایران خودمون الان 90% آب رو تو کشاورزی داریم مصرف میکنیم. کل شهری و صنعتی 10% آبه. ما 10% تو کشاورزی صرفه جویی بکنیم تا 1400 که هیچی، تا 1450 هم برای خانگی و شرب آب خواهیم داشت. این رو باید درستش بکنیم که این قسمت اصلی است. حالا اون چیزی که خدمتتون گفتم چپ و راستش که با هم جمع کنن میگیم آب رد پای آب. الان آمریکا بالاترین کشوری است که رد پای آب میگذاره. نفری 2480 متر مکعب در یک سال صرف میکنه، چه آب مستقیم چه آب مجازی که کشور اداره میکنه. البته وقتی بهش میگن که اینقدر رد پاد زیاده، میگه خب ما البته 30% دنیا رو هم داریم صنعت صادر میکنیم، همه رو که خودمون نمیخوریم، داریم به شما هم جنس میفروشیم. پایین ترین کشورم چینه که 700 متر مکعب. متوسط دنیا 1640، ایران 1240. بنابراین ما هم الگومون حالا این که چجور باشه، یه گروهی هستن مثلا بستگی به اینجا اشاره کردیم که درآمد سرانه چقدر باشه، تکنولوژی کاشتشون چی باشه، شرایط اقلیمیشون چیه، الگوی مصرفشون چجوره، این جمعاً این آب رو درست میکنه. چقدر وارد میکنن، چقدر خودشون تولید میکنن و این مجموعه خواهد بود که الگو رو میده. دقیقاً هم همین است که کشور میتواند خودش الگویی رو تنظیم بکنه که کمترین رد پا رو چه داخل چه اونا که میخوان از خارج بیارن. قطعاً وقتی مثلا ما انگور از شیلی وارد میکنیم، رد پاش تو شیلیه، ولی خب انگور خیلی آبی نمیبرده. ما خودمون چه دور و بر ارومیه انگور میکاشتیم، ولی انگور رو تبدیل کردیم به سیب. سیب آب مجازیش خیلی بیشتر از انگوره. خب ما به تبع یواش یواش ارومیه رو خوش کردیم با غلط انتخاب کردن الگو. این میتونه در تمام هر محلی هم در کلان کار اثر بده. حالا به هر حال این دو سه دسته کشور رو نوشته که بستگی به نوع الگوی زندگیشون و غیره خواهد بود. این اصطلاح رو هم اضافه میکنیم. آبی که از آسمان میاد، یه بخشیش میاد روی زمین، ما بهش میگیم آب آبی، بلو واتر. قسمتش میره توی زمین که میگیم رطوبت خاک یا آب سبز. الان من نگفته احتمالا همه توجه خواهند کرد که هر منطقه‌ای تو هر کشور آب سبزش بیشتر باشه دیگه انقدر آب آبی مجازی نمیخواد بده. بنابراین تو کردستان کشت کردن، توی شمال کشت کردن، اینا آب سبز دارن خیلی. این فرق میکنه با تو سیستان و بلوچستان. بنابراین ما اگر بدون توجه مثلا الگوهامون رو به ترتیب بکنیم که جاها رو انتخاب اشتباه داشته باشیم، آب زیادی از آب آبی که هم رد پا داره هم آب مجازی سنگینی هست باید استفاده کنیم. تو خوزستان که گندم میکاریم خیلی کیلوگرم متر مکعب کیلوگرمش بالاست، در قسمت‌های دیگه یه خورده کمتره. کامل آدم نشون میده که میتونه انتخاب محلی داشته باشه. و حالا تمام این صادرات واردات دنیا میشه صادرات واردات آب مجازی. این نقشش از آمریکا به این ور دنیا آب از طریق صدور اجناس، میوه، ماشینالات، هواپیما و غیره داره انتقال پیدا میکنه. این نقشه انتقال آب مجازی در دنیا که حالا تجارت آب مجازی. این کشوران
دو تاشو من به عنوان نمونه بگم، مثلا کویت خودش آب نداره، بنابراین منابع تجدیدپذیرش 200 متر مکعب، میلیارد متر مکعب. رد پایی که داخل کشور خودش ایجاد میشه 28 متر مکعب. از بیرون جنسایی که داره وارد میکنه برای اداره کویت 1.9. بنابراین جمعش که میزنیم رد پای کویت برای اداره کردن کشورش 2.18 میلیارد متر مکعبه. بنابراین از این دید 13% خودکفاست. آیا 13% خودکفا باید همه رو خودش درست کنه؟ باید تمام آبهای مثلا خلیج فارس رو بگیره شیرین کنه باش جاش گندم بکاره؟ عقل اصلا حکم میکنه همچین کاری بکنه؟ یا اینکه بره توی استراتژی‌هایی برای توسعه کشورش که آبداراشو از بیرون با پولی که از اینجا تولید میکنه وارد بکنه؟ و بعد وقت ما هند رو داریم که پر آبه و بنابراین 98% توی خودش رد پا داره و در قسمت‌های خودکفایی 98% اسمش. حالا خدا اینطوری خواسته دیگه، بنگلادش تخته یه دفعه که سیل میاد سر تا سرش آب میگیره. خب باید یه استراتژی برای خودش انتخاب کنه که اینقدر آب طبیعی داره انجام بده. دیروز خوندم که کانادا برای سال 2013 تصمیم گرفته 7% زمین‌های زیر کشت گندمش رو برد بالا. برای اینکه همینطوری زمین آزاد اونجا هست، آبیاری هم نداره و رسون تولیدشو پیش بینیشون برای 2013 این است که 25.4 میلیون تن گندم تولید میکنه. این طبیعی است و بنابراین عمدتاً بهش ما میگیم همون آب سبز. حالا میتونه یه کسی با این رقابت بکنه که مثلا با آب 25 تا رو ما بخوایم با آب آبی یا آب مجازی تامین بکنیم، یه 2 برابر مملکت ما رو میخواد. و اینم ایران که ما 82% از داخل و 18% خارج. منتها ما دیگه در داخل ایران آبی باقی نمونده. از 137 میلیارد متر مکعب تقریبا همش مهار شده. یه 4-5 میلیارد متر مکعب دیگه بیشتر نیست که ما بتونیم بسازیم. وگرنه 0 هم داریم میشه. یعنی اصلا ما نسل آینده آبی نیست که دیگه بتونه مهار کنه ازش استفاده کنه. ما که تو توسعه پایدار میگیم باید مواظب اونا باشیم، این قسمت‌ها باقی مونده. این هم 2 تا جدولی است که مثلا به ایران از کجاهای دنیا غلات داره میاد. این جدول آب مجازی غلاته. ما از آمریکای لاتین، از این ور از اون ور همه جا داریم این آب به ایران وارد میکنیم. بعدیش هم از داخل به خارج چقدر با پسته داریم آب مجازی صادر میکنیم. البته ارزش پسته خب خوبه، آبش هم کمتره و این مال مصر. این هم قسمت آخر است که ایران چه کار باید برای ایران بکنیم. اینطوری نقشه رو برای ما خداوند خواسته. ما همیشه میگیم روز اولم که ایران، حالا تو سخنرانی صبح هم فرمودن که ایران فقط همین گربه نیست. اولا این شیر بوده، خیلی بزرگ بوده، حالا خورد کوچولو شده گربه. این تیکه هم که باقی مونده، ما آخرین قسمتی هستیم که آب و هوای مدیترانه میاد پایین. اینطوریست. یه ور ایران آب داره، بقیه‌اش آب خیلی نداره. اون رنگ‌های پررنگ، باران بیشتری است. اینا چجوری همچین جایی رو اداره باید بکنیم؟ ضمن اینکه یه نقطه ویژگی خاص ما داریم، یه دماوند داریم 5671 متر ارتفاع داره، یه دریای خزر داریم که منهای 26 متره. تقریبا اینجوری که من نگاه کردم، حالا مگر یه دونه گوشی کنار مونده باشه ندیده باشیم، هیچ کشوری نیست که منها داشته باشه اینقدر مثبت داشته باشه. یا همش تخته یا اینکه همش کوهستانی است. این سرزمین رو چجوری باید طراحی بکنیم؟ 4 تا چیز هست. یا اینکه در حد لایف استایل یا الگوی زندگیمون چه الگو انتخاب کنیم. این اعدادی است که من خدمتتون گفتم. 2 در سطح بخش مثل کشاورزی چه الگویی انتخاب کنیم؟ بریم سراغ کدوما؟ آببرا، کم آببرا، صادراتی، وارداتی و غیره. و در سطح ملی چه استراتژی داشته باشیم؟ همه استراتژیمون ایجاد سد و مهار و اینطوری باشه. و بعدم در سطح بین الملل با کمک بقیه کشورها چیکار کنیم که از این کره زمین بیشتر بشه آب گرفت. بنابراین در 4 سطح مسئولیت میتونیم داشته باشیم: الگوی فردی، الگوی بخشی، الگوی ملی و الگوی جهانی. این باید با هم همخوانی داشته باشه که ما بتونیم بگیم ما هم سهمی در توسعه پایدار جهان داریم و در این جهت میتونیم حفظ بکنیم. این در حقیقت ماحصل قسمت آخر بود. با تشکر و اینکه
یه کمی طولش دادم. عذرخواهی می‌کنم.